سلام سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ میدونید امروز با پودمان 4 و مبحث دما و دماسنجی و واحدهای مختلف دما در خدمتتونیم. فصل 3 رو گفتیم، فشار رو تموم کردیم. امیدوارم ویدیوهاشو خوب دیده باشین، با دقت زیاد استفاده کرده باشید و لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. بچه‌ها، مبحث دما خیلی مبحث ملموسیه. شما روزمره باهاش خیلی سر و کار دارید. هر وقت میخواین راجع به میزان گرما و سرما درون یه جسم صحبت کنین، اولین چیزی که به ذهنتون میرسه دماست. به فرض میگین دما امروز -5 درجه سانتیگراده. این به شما نشون میده که چقدر دما در امروز سرده. یا وقتی میگین دما رسیده به 40 درجه سانتیگراد، ما متوجه میشیم که هوا چقدر در اون روز گرم شده. پس میزان گرما و سرما درون یک جسم رو با یک کمیتی به نام دما میسنجن و برای اندازه گیریش هم از دماسنج استفاده میکنن. بچه‌ها، دماسنج شکل‌ها و مدل‌های مختلفی داره. دماسنج ساده ترینش که شماها معمولا دیدین دماسنج الکلی و جیوه‌ایه، یعنی درون مخزن اون دماسنج جیوه یا الکل ریختن و اون دماسنج برای مناطق مختلف، مثلا دماسنج الکلی مناسب مناطق سردسیره، به خاطر اینکه الکل در دمای خیلی پایین منجمد میشه. ولی بچه‌ها، نقطه جوشش خیلی بالا نیست، حدود 79 درجه است و این نشون میده که برای اندازه‌گیری دماهای بالا این دماسنج به درد نمیخوره. پس چه دماسنجی استفاده کنیم؟ دماسنج جیوه‌ای. جیوه نقطه جوشش نسبت به الکل خیلی بالاتره. پس بر حسب اینکه کجا و تحت چه شرایطی میخواین دما رو اندازه گیری کنین، از دماسنج‌های مختلف استفاده میکنین. مثلا بچه‌ها، یه دماسنج داریم به نام دماسنج ماکسیموم مینیموم. این برای جاهایی مناسبه که شما به طور کامل نمیتونین حضور داشته باشین. مثلا فرض کنین گلخونه ها. شما باید دما رو در طول 24 ساعت حتما ثبت کنید، بدونید بالاترین دما یا اصطلاحاً ماکسیموم دما و پایین ترین دما اصطلاحاً مینیموم دما در طول 24 ساعت شبانه روز چقدره. این دماسنج برای شما مقدار بیشترین و کمترین دما رو در طول شبانه روز مشخص میکنه. حتی اگه خودتونم تو اون منطقه یا اون ناحیه حضور نداشته باشید، میتونید بعد از اینکه میاین متوجه این دمای ماکسیموم و مینیموم بشید. یا بچه‌ها، بعضی از دوربین هایی که خیلی به دما حساسن. شما مثلا عکس یه خونه رو میگیرین، اون عکس بر حسب اینکه کجا و چه مناطقی سردتر از خونه است و چه مناطقی گرمتر، ناحیه‌های مختلف خونه رو با شکل‌ها و رنگ‌های سرد و گرم براتون مشخص میکنه. هرچی گرما بیشتر باشه توی قسمت از خونه، اونو به رنگ قرمز و نارنجی نزدیکتر میکنه، هرچی سردتر به رنگ آبی و بنفش. اما ساده ترین دماسنج ها گفتیم دماسنج چیه بچه‌ها؟ جیوه‌ای الکلی. این رو بچه‌ها برای اینکه بتونین، حالا جیوه‌ای رو معمولا ما استفاده میکنیم که بتونیم دماهای زیر 0 و کمی بالای 100 رو بتونیم اندازه بگیریم. برای اینجور دماسنج ها اول کاری که باید بکنیم اینه که مدرج کردن دماسنج رو بچه‌ها یاد بگیریم. یعنی شما فرض کنیم با یه لوله خودکار ساده هم میتونیم یه دماسنج بسازیم. چطوری این کار کنیم؟ توی مخزنش بیایم بچه‌ها جیوه بریزیم و اینو درون مخلوط آب و یخ قرار بدیم. میدونید که آب در حال ذوب شدن دماش 0 درجه است، یعنی دمای ذوب یخ همیشه 0. وقتی شما این شیشه یا این لوله رو داخل آب در حال ذوب یا یخ در حال ذوب قرار میدید، شروع میکنه به منجمد شدن، سرد شدن. جیوه درون اون لوله پایین میاد، یه جایی ثابت و فیکس میشه. دیگه بعد از اون هر چقدر بذاریم بمونه
تغییر دما نمیده، توی این ثابت میمونه. اون دما رو علامت میزنیم، به اون میگیم صفر دماسنجتون. فرض کنید یه همچین شکلیه، این لوله بسیار باریک و نازکیه، درون مخزن شما جیوه میریزید و در مخلوط آب و یخ قرار میدید. این حتما بچه ها باید توی محفظه خالی از هوا باشه. اگه یادتون باشه فشار هوا ارتفاع اجسام رو میتونه عوض کنه، ارتفاع جیوی از درون این لوله رو هم میتونه چیکار کنه؟ تغییر بده. پس این باید خالی از هوا باشه، باید بسیار نازک باشه، ضخامت اگه زیاد باشه گرما منتقل نمیشه، دمای واقعی اندازه گیری نمیشه. اینا نکات مهمشه. پس به این ترتیب صفر دماسنج رو علامت زدیم. بعد میایم بچه‌ها اینو قرارش میدیم درون مخلوط، بهتره بگیم بخار آب در حال جوش. وقتی اینو میذاریم تو بخار آب در حال جوش، حالا جیوه منبسط میشه، به دلیل گرم شدن شروع میکنه به بالا رفتن و در یه جایی دوباره ثابت و فیکس میشه. هر چقدر بذارید بمونه ارتفاع جیوه دیگه تغییر نمیکنه. اونجا میشه 100 دماسنج شما. میدونید آب در حال جوش، نقطه جوش آب 100 درجه است دماش. پس شما اینطوری دمای 100 رو مشخص میکنید. 100 دماسنجتون رو که علامت زدید، فاصله بین 0 تا 100 رو به 100 قسمت مساوی تقسیم میکنید. واحدا که معلوم شد کمی پایین تر از 0 و بالاتر از 100 رو هم اندازه میزنید. اینجوری دماسنجتون مدرج میشه. حالا این دماسنجی که شما پیدا کردید بچه ها میشه دماسنج سلسیوس یا سانتیگراد. به طور کلی بدونید که دما رو بچه ها با کمیتی به نام تتا، یکی از حروف یونانیه، مشخص میکنم. پس من اینجا فارسیشم براتون می‌نویسم. واحدهای دما 3 تاست بچه ها. واحدهای دما یکیش سانتیگراد که معمولا ما با این بیشتر سر و کار داریم یا سلسیوسه. 2 بچه‌ها فارنهایت. 3 بچه‌ها کلوینه. حالا اینا رو کجا شنیدین؟ فارنهایت رو معمولا توی آشپزی دیدین، مثلا میگن دمای فر رو بر حسب مثلا فارنهایت روی این عدد قرار بدین. کلوین بچه ها یه واحد بین المللیه که اونم خیلی استفاده میشه. حالا بهتون گفتم دمای سانتیگراد و معمولا با تتا نشون میدن. واحدش درجه سانتیگراد یا چیه؟ سلسیوسه. فارنهایت رو با اف نشون میدن. واحدش مثل خودش درجه اف میشه، یعنی درجه فارنهایت. کلوین بچه ها با تی نشون داده میشه و واحدش درجه کلوین با کا نمایش داده میشه. این 3 تا در واقع واحدهای مختلف دماست که به هم قابل تبدیلن. با یه فرمول مشخص شما میتونید اینا رو به هم تبدیل کنید. این فرمولا رو شما تو ریاضیتون هم دیدین، من اینجا براتون دوباره می‌نویسم. میگیم بچه ها برای تبدیل واحد فارنهایت به سانتیگراد شما از این فرمول استفاده میکنید که F رو مساوی میذارید با 1.8 ضرب در تتا وقتی علامت بینش نیست و اینو جمعش میکنید با عدد چی؟ 32. پس فارنهایت مساوی 1.8 میتونی 18 دهم یا 9 پنجم هم بنویسی ضرب در تتای به علاوه عدد ثابت چی؟ 32. اگر خواستید سانتیگراد رو به کلوین ببرید فقط کافیه درجه سانتیگراد یعنی دما تتا رو با عدد 273 جمع کنید. این 2 تا فرمول رو بچه‌ها حتما خوب حفظ بشید برای تبدیل واحدا. مثلا یه جا دما رو بر حسب فارنهایت میدن، میگن ببریم به سلسیوس و کلوین، برعکسش یا هر مدل سوالی دادن شما بر طبق این فرمول ها به راحتی میتونید مسئله رو حل کنید. به طور مثال من اینجا براتون می‌نویسم دمای بدن انسان در حالت طبیعی 37 درجه سانتیگراده. شما این دما را به
کلوین و فارنهایت چیکار کنیم؟ تبدیل کنیم. این مدل آسون ترشه. میتونه برعکس هم بده، یعنی دما رو بر حسب فارنهایت بده ببرید یا بر حسب کلوین بده و به واحدهای دیگه بخوایم تبدیلش کنیم. چون به شما 37 درجه سانتیگراد داده بچه‌ها، یعنی تتا رو به شما داده. پس من میذارم تو این فرمول، میگم خب 1.8 ضرب در عدد 37 میکنم، حاصلش رو هرچی شد با عدد 32 جمع میکنم، میگم جواب من میشه بر حسب درجه چی؟ فارنهایت. یا اگر خواستین کلوینش رو محاسبه کنید، دوباره میگین عدد 37 که دمای بدن در حالت طبیعیه با 273 جمعش میکنن، میشه چقدر بچه ها؟ 310 درجه کلوین. این تبدیل واحد دما به واحدهای مختلف بود. ما اینجا از سانتیگراد بردیم به فارنهایت و کلوین. حالا مدل‌های مختلف و شکل‌های دیگه هم میتونه به شما داده بشه که اونا رو هم باهاتون حتما توی ویدیوهای بعدی کار میکنیم. امیدوارم تا اینجا از این ویدیو استفاده کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. ما رو به دوستاتون معرفی کنین. خدا نگهدار.